خب بسم الله الرحمن الرحیم. به ادامه درس گذشته دوباره آموزش خود آغاز میکنیم. یک بار چپ کلیک کرده برنامه اکسل باز میکنیم. منتظر میباشیم تا برنامه اکسل باز شد و از این قسمت بلنگ ورد بوکش میگیریم. اولین کار که میکنیم میایم در این قسمت میگیم نیم باشه و از این قسمت پست باشه و بخش سالری باشه. خب اینم اوورتایم نمیگیریم، میگیم چی باشه؟ بونس باشه و این قسمت هم توتال باشه. یک جدول میسازیم، میگیم یک نفر به نام نبی است، میگیم نبی در قسمت انجینر است. مثالی چند ماش میگیره؟ 10,000 ماش میگیره. بونس بخشیشیش هم میگیم 1,000 است. و یک نفر دیگه میگیم به نام کمال است، کمال در قسمت دکتر است، این میگیم مثال 20,000 ماش میگیره و بونس بخشیشیش هم 2,000 میباشه. و یک نفر دیگه هم میگیم به نام امید است، امید آیتی کار میکنم، بخش ماش از 40,000 است و بخشیشیش هم 4,000 میباشه. و یک نفر دیگه هم میگیم در این قسمت مثال به نام چی است؟ پرویز میباشه. پرویز در این قسمت چی کار است؟ آفیسر است میگیم و از این قسمت هم میگیم چند مثال 50,000 آورتای میشم یا بونس چند 5,000 میباشه. اینو اگر شما بیاین در این قسمت میگیم مساوی یعنی سالری چی شوه؟ مثبت. در این قسمت میگیم بونس شوه. وقتی که انتر کنیم در این قسمت بین فعلا دما چی میگه مساوی خانه دی مثبت چی شده؟ مثبت خانه ایسه شده. اگر بخواین خب در این قسمت میگیم بعد از این در این قسمت یعنی خانه رو میبینین ناماش هم میخوایم دلخواه چی کنیم؟ یک نام بگذاریم. میگیم مثال فعلا این خانه رو انتخاب کنیم یا این سله انتخاب کنیم، دما میگه این سله است. یا مثالی بیایم میگه خانه A1 است، اینجا بیایم خانه B1 میباشه. ما میتونیم اینا رو چی کنیم؟ از قسمت دیتا خود در قسمت فرمولا بود که تا قسمت PDF خوانده بودیم. قسمت فرمولا میایم قسمت باز بعدا میخونیم، بخش فانکشنالز داخل خوانده میشه. مثال در این قسمت هم بیایم کلیک کنیم چی شو میگیم بخش سم باشه. بخش سم اوکی گفتین کدام خانه؟ مثال میگیم خانه سالری و در قسمت نمبر 2 میگیم بونس چی شوه؟ جمع شوه. کلیک کنیم به این شکل ما میتونیم جمع کنیم. خب بازی را تمام شده آخری فانکشنال رو میخونیم. بخش امروز ما از قسمت نیم منیجر میباشه. در این قسمت دفاع نیم داریم. از قسمت از اینجا ما نام میتونیم، در این هر نام که دلخواه باشه نام میتونیم و از این قسمت ما مدیریت کرده میتونیم. مثال میگیم بعد از این در این قسمت میگیم بگیم که سالری جمع چی شوه؟ بونس دما چی کنه؟ نشان بده در این قسمت. وقت زمانی که ما چی میکنیم؟ توتال میکنیم. میایم از این قسمت چهار اطرافش یک باردر میگیریم و قسمت نیم هم انتخاب میکنیم. میگیم از این یک دیزاین میتونیم به این شکل برش. و کار بعدی که ما میکنیم قسمت سالری مکمل تا این قسمت انتخاب میکنیم. در قسمت فرمولا میرین define new، اینا نامش چی باشه؟ میگه اینجا نام سالری است. اگر شما میتونید دلخواه نامش تغییر هم بدین، مثال سالری نباشه یک چیز دیگه باشه، میگیم سالری باشه. و این قسمت هم تا اینجا انتخاب میکنین. در قسمت define name میرین میگین چی است؟ بونس است. آیا بونس باشه یا که شما تغییر میدین؟ نه بونس باشه میگین. اینا تا این قسمت انتخاب کنین به نام بونس میباشه، تا این قسمت انتخاب کنیم به نام سالری میباشه. اینا ما اگر پست انتخاب کنیم به نام C2 میباشه. میبینید اینا ما در اینجا هیچ نمیگیم که سالری تو. مثال میگیم در این قسمت میگیم مساوی چی شود؟ سالری. صحیح به این شکل. مثبت میگیم چی شود؟ یا منفی یا مثبت. در این قسمت میگیم بخش بونس. وقتی که انتر کنیم به این شکل ما میتونیم از این استفاده کنیم. وقتی که شما این ساختین در قسمت نیم منیجر کلیک کنین، در این قسمت مدیریت کرده میتونین. آیا میخواین نامش چی کنین؟ تغییر بدین. مثال میگین بعد از این سالری نباشه نام از این، میگین به نام چی باشه؟ مثال میگیم خب به نام بیا جمال باشه. میگیم این وقتی که اوکی بگیم این به نام سالری ما به نام جمال تبدیل میشه. و دیلیت بگین یکی دیلیت میشه. از این قسمت نیو بگین میتونید یک قسمت دیگر هم شما انتخاب کنین و از اینجا این هم شما میتونید دلخواه مثال یک سال انتخاب میکنین میگین این یک نام میدین. مثال میگیم به نام چی باشه؟ علی. وقتی که انتر بگین اونم قسمت هم به نام چی میشه؟ باز علی میشه. کدام خانه بود ببین این قسمت ببین به این شکل تغییر بده میتونید. و دیگه یوز این فرمولا داریم. در این قسمت میبانیم میگیم چی شود. سعی کنیم تمام نیم باکس هایی که ما جور کرده بودیم میگیم مثال میگیم بخش جمال. جمال چی بود؟ این قسمت سالری بود. میگیم جمال چی شود؟ مثبت. خانه دیگه چی است؟ میگیم همراه چی؟ علی یا بونس. میگیم همراه بونس. وقتی که انتر کنیم به این شکل ما میتونیم از این استفاده کنیم. و دیگه در قسمت کرید فرم سلکشن داریم. وظیفه از این چی است؟
ما میگیم در قسمت نبی را کلیک کنیم، اینجا دما چی میکنه؟ نامش نشان میده در قسمت فرمولا بار. در اینجا نامش نشان میده، اما در قسمت نیم باکس باید که وظیفهش انجینر است. یا که سر انجینر بگیم مثال یعنی نبی چی هست؟ انجینر است. به این شکل دما نشان بده. این فعلا ببینید متوجه باشین نشان نمیده. اول من تا قسمت شما نام انتخاب میکنین، در قسمت دیفاین نیم میگین نام باشه و ایره انتخاب میکنین تا قسمت در قسمت دیفاین نیم ایره میگین پوست باشه و ارزش شما سلکت میکنین در قسمت کریت فرم سلکشن. به شکل رو نیست دیگه، به شکل کالم. اگر به شکل کالم باشه تا به انتخاب میکنین این میگین طرف چی شوه؟ لفت کالم. ایره یک بار اوکی میگین و این قسمت هم یس میگین. دوباره در قسمت ما این دفعه ایرم تک موشن میگین، این دفعه میگین طرف رایت کالم. اگر به شکل رو باشه یک بار تاب میگین، یک دفعه پایینه. این به شکل کالم است، یک دفعه چپ میگین و یک دفعه طرف راست. ایرم چی میگین؟ اوکی و یس. اینال بیا میگیم نبی را کلیک کنیم، میگه نبی چی است؟ انجینر است به این شکل. یا مثال میگیم کمال در قسمت میگه دکتر است. سر دکتر کلیک کنیم میگه دکتر کمال دکتر میشه. به این شکل ما میتونیم از قسمت دیفاین نیمز استفاده کنیم. و در قسمت ما به نام ترک داریم. وظیفه ترک چی میباشه؟ میایم در قسمت 32 داریم، در قسمت هم 23 داریم. میگیم میرم میخوایم چی کنیم؟ با ارزش جمع کنیم. مساوی میگیم اینی 22 مثبت چی شود؟ مثبت خانه 32 شود. انتر کنیم به این شکل جمع میشه. این حال میگیم اینمی کدام با کدام جمع شده نتیجه به دست آمده. سر ترک کلیک کنیم میگه اینی با این جمع شده که یا پایین به دست آمده. و از قسمت ریموف میگیم پس از بین میره. یا میگیم این نتیجه از این کدام شده. سر دیگه کلیک کنیم میگه نتیجهش این شده. خب نتیجه از این کدام شده کلیک کنیم میگه این هم نتیجهش به این شکل شده. اگر ریموف اکروس بکنیم به این شکل پاپ میکنه. و دیگه شو فرمولا دارین. شما در اینجا یک فرمول پیش رفتین و در این قسمت هم میگیم دما فرمولش نشان بده. کلیک کو اینجا میگم مثبت مساوی جمال مثبت بونس شده و این قسمت هم ببین خانه G11 مثبت H10 شده به این شکل. اگر پس دوباره کلیک کنیم فرمول شده ما نشان نمیده. و چک ایرور داریم. وظیفه چک ایرور چی میباشه در قسمت؟ یعنی مثال میگیم در قسمت میگیم مساوی خانه اینی خانه بونس مثبت چی شود؟ مثبت بونس خودش. کلیک کنیم چی است؟ یک اشتباه میباشه. در قسمت ما میگیم 5 مثبت چی شود؟ در قسمت ما مثبت دی شود. یا مثال میگیم هر چیز که مثال میشتم میگیم یا پی باشه. انتر کنیم به این شکلی هم چیست؟ این هم یک اشتباه است و این قسمت هم یک اشتباه میباشه. سر از این کلیک کنین کمک میخواین در قسمت کلیک میکنین و از قسمت شو بکنین دما نشان میده. میگم مساوی 1000 خانه 1000 شده مثبت بونس شده و بعد انجام شده نتیجهش اشتباه شده. یعنی از قسمت ما دیده میتونیم کلیک کنیم استپ ان بگیم یا استپ آن بگیم دما مرحله رو چی میکنه به ترتیب نشان داده میره. اگر شما بخواین ایگنور بگین از ایگنور ایرور بگین از چی میکنه؟ صرف نظر میکنه. اگر ادیت میخواین پس رو میخواین ادیت کنین تغییرات بدین سر از کلیک میکنین اینجا خودش اتومات سر کارسر صحیح به این شکل. اینو سعی کنم اگر پس سیم میگیم سعی کنم اینجا کلیک نمیکنم سر از کلیک کنم اتومات خودش در قسمت میاره. اینو چی میکنین؟ میگین خیلی را پاک میکنیم مثبت چی میکنیم؟ مثبت این قسمت کلیک کنیم به این شکلی ادیت کردن و از این میتونیم ما استفاده کنیم و نیکست بگیم. خب فعلا این صحیح شد دیگه نه اشتباه بود. مثال در قسمت ما میگیم مساوی اینی خانه مثبت چی شود؟ مثبت شود. یک اشتباه است یا یک اشتباه است. در قسمت ما این ایرور میگن. وقتی که نیکست بگین در بعدیش میبرن پیدوی بگین و قبلی پس میبرن. و دیگه شو فرمولا وظیفه این از این قسمت گفتیم که از این قسمت هم شما دیده میتونید که کدام با کدام چی شده؟ جمع شده یعنی با هم و نتیجه اینی شده به این شکل ما دیده میتونیم. و واچ ویندو رو وظیفهش چی است؟ مثال تا این قسمت ما کنترل دی میگیم و این قسمت انتخاب نکردم میشه در این قسمت هم کلیک کنیم ما چی میگیم؟ اد. کدام قسمت مثال میگیم همین قسمت کلیک کنیم با ما چی میکنه؟ نشان میده. میگه اینمی چه قسم نتیجهش به دست آمده. میگه بنام چی هست؟ بوک یک است و شیت هم شیت چی میباشه؟ شیت یک میباشه. کدام خانه؟ سل F3 است. میگه نتیجه چی شده؟ این قدر پول شده و فرمولش چه قسم بوده؟ میگه مساوی جمال مثبت بونس شده. به این شکل ما میتونیم ببینیمش. و دیگه ما کالکولیشن آپشن داریم. وظیفه از چی میباشه؟
اگر مثال ما میایم این قسمت پس دوباره اینا چی میکنیم؟ پاک میکنیم. در این قسمت دوباره اسکرول میکنیم، میگیم مساوی این خانه سالری مثبت چی شوه؟ مثبت بونوس شوه. وقتی که انتر کنیم به این شکل چی میشه؟ میشه دیگه. و تا قسمت رو پایین انتخاب کرده کنترل دی چی میباشه؟ شارکتش هست. کنترل دی بگیم به هم بگیش چی میشه؟ هم بگیش محاسبه میشه. به خاطر محاسبه میشه که در این قسمت اتومات میباشه. این زمانی که داخل تیبل هم باشه. مانوال که ما انتخاب کنیم اینال ما میره چی میکنیم؟ این قسمت تا اینجا پاکش میکنیم. میایم از این قسمتی را مانوال انتخاب میکنیم. تا این قسمت انتخاب میکنیم، کنترل دی میگیم به این شکل میبینه چی نمیکنه؟ محاسبه نمیکنه. میایم را انتخاب میکنیم، کنترل سی مثال در قسمت این در قسمت پایینش کنترل وی میگن. میایم در قسمت یک شیت دیگه هم میسازین، اینا زومتر میکنین، کنترل سی میایم اینا در قسمت کنترل وی و شیت دیگه هم میسازین، در قسمت هم کنترل وی میکنین. در اینجا محاسبه نشده، ای فعلا در قسمت هم محاسبه نشده، در قسمت هم محاسبه نشده. به خاطر که نشده اینجا مانوال انتخاب است. و اینجا دو گزینه می باشه، کالکولیت شیت است، کالکولیت ناو است. وظیفه اینا چی می باشه؟ اگر شما کالکولیت شیت بگوین اینجا متوجه باشین تنها اینمی شیت چی میکنه؟ محاسبه میکنه. میبینی تمام شد محاسبه کرد. اما در شیت دوم بیایم اینا را محاسبه نمیکنه. اگر تمام شد محاسبه کنه بگوین تمام شیت کالکولیت ناو کلیک کنید، این شیت هم محاسبه میکنه، شیت دوم هم و شیت اول هم تمام شد به این شکل محاسبه میکنه. و اتومات بگوین خودش اتومات چی میکنه؟ محاسبهش میکنه دیگه. این هم بخشی کالکولیشن میباشه. و دیگه ما دیتا داریم. وظیفه دیتا چی میباشه؟ از قسمت دیتا ما بخش اول ما فرم اکسس داریم. اگر بخوایم از برنامه اکسس یک تیبل یک موضوعات در برنامه اکسل بیاریم، از قسمت آورده میتونیم. فرم اکسس یک بار کلیک میکنیم، اینول شما در این قسمت یک فایل پیدا میکنید که فایل اکسس باشه که از اول ما در او اکسس چی کرده باشیم؟ یک تیبل ساخته باشیم. مثال میگیم این داخل از یک تیبل است، چی میگیم؟ اوپن. وقتی که اوپن گفتین میگه یک دونه کیوری داشته و یک دونه تیبل داشته، کدام موضوعات میخواین شما در این قسمت بیارین. مثال میگیم بخش کیوریش نه، مثال تیبلش میخوایم، میرم چی میگیم؟ اوپن. با چی شکل بیاره؟ با شکل تیبل بیاره، پریود تیبل بیاره، با شکل چارت بیاره. اینا شکلش خوانی پریود تیبل نمیگیم، با شکل تیبل بیاره. اینو اگر اینا تکمارش باشه در شیت چی میاره؟ در شیت نو میاره میره. اگر اینا تکمارش بگیریم در این قسمت میگیم این در این قسمت بیاره این موضوعات به این شکل. وقتی اوکی کنیم همون موضوعش چی میکنه؟ همون دیتابیس موضوعش در این قسمت میاره با ما. و دیگه از این قسمت از اینترنت مثلا کلیک کنیم، اینترنت داشته باشیم، یک سایت اینجا درج میکنیم، وقتی گروه بگیم همون سایتی که باز کرد ایمپورت میگیم، اون موضوعات سایت در این قسمت در ما میاره که هر چه در صفحه باشه. فعلا کدام موضوعات نمی باشه دیگه. و فروم تکست دارین که از این قسمت شما میاین، مثال میاین در این قسمت اسکرول میکنیم، میگیم اکسس سیریز، برنامه نوتپد باز میکنیم. در برنامه نوتپد شما میاین در این قسمت نوشته میکنین، میگین آیدی باشه، تب فشار میتین، میگین نیم باشه، تب فشار نداریم، میگین چی باشه؟ نیم باشه، تب فشار میتین، پست باشه. باز انتر میگین آیدی یک است، میگین نامش به نام چی است؟ کمال است میگین. تب فشار دادن میگیم چی است؟ کمال است. و میگیم چی است؟ مثال انجینر است. به این شکل یک تیبل شما میسازین در یک قسمتی را چی میگین؟ سیو. در کجا؟ در روی صفحه به نام میگیم کمال باشه، میگیم میرم چی؟ سیو. اینا لیره که شما ذخیره کردین بیاین در قسمت فروم تکست، وقتی کلیک کنین میگین از برنامه نوتپد میخوایم چی کنیم؟ هم موضوعات تیبل بیاریم. در قسمت انتخاب ایمپورت میگین، میگه با چی شکل؟ اگر شما تب فشار داره باشین خودش اتوماتیک انتخاب میشه. اگر در بینش اسپیس باشه باز یک قسمت انتخاب میشه. فعلا ما چی کرده بدیم؟ تب فشار داریم. وقتی که نکست گفتیم اینجا هم خودش چی میکنه؟ چند گزینه را میاره. آیا امو آیدی، نیم، پست، سالری چیزا که شما نوشته کردین فاصله بینش تب بود چی بود یا پاراگراف کامه بود، در قسمت اسپیس بود چی بود؟ ما میگیم تب. اینم چی میگیم؟ نکست. به شکل جنگال بیاره یا به شکل تکست یا دیت تاریخ است، نمیگیم به شکل همون جنگال عادیش باشه. اینم چی میگیم؟ فینیش. اینو همین موضوعات از برنامه نوتپد که شما میارین در یک قسمت نمیجا بیاره یا که در شیت نو بیاره. ما میگیم در شیت نو کلیک کنیم، همون سعی کو
آیدی نیم در قسمت که ما ناشته کرده بودیم در این قسمت آوردیم. و کاربرد رفرش آل در این قسمت چی است؟ مثلا ما دوباره ما میره باز میکنیم، انتر میکنیم، میگیم آیدی 2 است، تب افشار میتیم، میگین بنام چی است؟ علی است، میگین این چی است؟ دکتر. کنترل سیو چی میکنین؟ ذخیره میکنین. اینول یک نفر در اینجا شما درج کردین، اما در این قسمت یک نفر نامده. در اون حالا شما چی میگین؟ در قسمت رفرش آل کلیک میکنین، بعد دوباره میره چی میکنین؟ انتخاب کرده ایمپورت بگین، نفر دوم به این شکل دما میاره. خب دیگه میایم در این قسمتی بخش‌های دیگه ایش هست که شما از کدام SQL برنامهش میادین یا HTML میادین، از هر برنامه دیگه هم بخواین به این شکل که ما کار کردیم از دیگه برنامه شما موضوعات آورده میتونین که از این قسمت هم شما کلیک کنین، وقتی که شما موضوعات آوردین نامش ارتباطاش دیده میتونین از این قسمت. و شو کیوری دارین، از این قسمت شما میتونین از برنامه اکسس یا اکسل چی کنین؟ یک کیوری بسازین که بخش کیوری را با شما در اکسس میخونه. وظیفه کیوری تایید کردن میباشه. و یک کیوری را آوردین در این قسمت شو بگوین دما چی میکنه؟ نمایش میده که فعلا کیوری ما نداریم. فرم هم در بخش اکسس نمیخوانیم ما که بخش فرم تیبل بخش دیزاینش میباشه. شما یک دیتابیس که میسازین از طریق فرم میتونین اون رو چی کنین؟ یک دیزاین بدین که تمام این فرم باز در برنامه اکسس شما میخونین. و از این قسمت هم چیزایی که شما آورده باشین در این قسمت رسند میشه دیگه. و رفرش هم شما فهمیدین دیگه. وظیفه رفرش هم یک تغییرات که آورده باشین رفرش میکنین یک آپدیت میکنن. و از این قسمت کنکشن این مکمل بخش اینترنت میباشد. و دیگه ما سورت داریم. وظیفه سورت چی میباشد؟ مثال میایم در این قسمت این چی هست؟ از یک شروع تا 4 دیگه میگیم این دیسندینگ شو کلیک و برعکس میسازه، اسندینگ بگوین پس به ترتیب میسازه که شما از این قسمت هم کلیک کنین از اینجا هم کار انجام داده میتونین. میگیم بخش آیدی ولیو و از اینجا میگین اسندینگ یا دیسندینگ باشه، کلیک و پس به شکل برعکس میسازه. پس به این شکل هم ما میتونیم. و دیگه ما فیلتر داریم. اینا رو که میبینیم بخش فیلتر از دیگه تاییدی است. ما میگیم از این قسمت کسایی رو میخوایم ببینیم، میگیم چی باشه؟ دکتر و آفیسر باشه. اوکی کنیم به این شکل 2 نفر نشان میده. اگر کلیر بگیم فرض چی میکنه؟ پاکش میکنه. و بخش بعدی ما ادوانسد داریم، یعنی طریقه پیشرفتهش هست که از این قسمت شما چطور میتونید یک تیبل بسازید. مثال اولین کار که میکنید این تیبل انتخاب میکنید، آخرش هست این انتخاب میکنین در قسمت چی میگن؟ کپی. وقتی کپی گفتین این در قسمتی رو چی میگن؟ پیست. و عنوانش هم شما به این شکل انتخاب میکنین، از این قسمتی رو هم کپی میگیرین، یک خانه در اینجا مانده در خانه بالا اینا پیست میگن به این شکل. یعنی وظیفه شما میخوایم یک چیز بسازیم که در اینجا جستجوگر باشه از قسمت چی؟ ادوانسد. کاری که بعدی شما میکنین در قسمت دیتا مین در قسمت ادوانسد داریم. از اینجا من کپی را انتخاب میکنین، در خانه اول تیبل اول تون چی میکنین؟ انتخاب میکنین مکمل تیبل تون. و در خانه دوم شما چی را انتخاب میکنین؟ در این قسمت این خانه دوم که هم خانه خالیشه و هم خانه بالا را. و در قسمت پایین هم شما میین در این قسمت این تیبل که اینجاست کپی گرفتین مکمل را انتخاب. این تیک مارک نمونده چی میگیم؟ یک بار اوکی میگین. دوباره در قسمت وی میین شما از اینجا چی دارین؟ ماکرو ریکارد میگن با نام ماکرو یک ایران اوکی میگن. این حال فعلا در قسمت فعلا در حال ریکارد میباشه. و کار بعدی که شما میکنین دوباره در قسمت مین چیزی که زیادتر مهم است باید ما فیلتر نه کپی را باید تیک مارک مونده و این قسمت هم تیک مارک مونده چی بگیم؟ اوکی. اگر این تیک مارک نمونه این انتخاب کرد اوکی کنین خرابی میکنه. هر چیز این به این شکل انتخاب میکنیم اوکی. دوباره میم در قسمت ماکرو را چی میگیم؟ استاپ. و کار بعدی که ما میکنیم در قسمت انسرت میریم از اینجا یک شیبه میگیریم. مثال با کلیک شب به این شکلی را رسم میکنین. راست کلیک از یک قسمت چی میگین؟ ادیت تکست. هر نام که شما میخواین چی کنین در این بانین. مثال میگین چی باشه؟ جستجو کردن باشه، چی انگلیسی چی فارسی هیچ کدام تفاوتی نداره. از قسمت هوم میرم 4 اطراف رو به این شکل و هر دیزاینی که بتون دلخواهتان است. اینول میگیم در این قسمت نام شو درج کنین یا پستش یا سالریش کلیک کنیم باید چی کنه؟ دما پیدا کنه. اما فعلا این کار نمیده. سالری راست کلیک میکنین در این قسمت به نام اساین ماکرو کلیک کرده به نام چی بود؟ ماکرو یک. این چی میگیم؟ اوکی. اینال میایم در این قسمت میگیم کسی که به نام امید است دما چی کن؟ این پاک میکنیم میگیم کسی که به نام امید است دما پیدا کن. جستجو بکنیم به شکل دما امید پیدا میکنه. نمیگیم امید پیدا نکن دما
در این قسمت کسایی که دکتر از دمو چی کن نشان بده، کلیک کنیم چقدر که دکتر باشه تمام لیستاش نشان میده. یا بخش آیدی باشه که فعلا آیدی نداریم، آیدیش هم یا میگیم کسی که مثال میگیم 10,000 ماش میگیرن در این قسمت داشته جستجو بگیم. خب فعلا فکر کنید 10,000 ماش میگن تمام به شکل پیدا میکنه. یک شکلش به این شکل بود که ما استفاده میکنیم و یک شکل دیگه که ما را انتخاب میکنیم. از این قسمت کپی میگیم، این در قسمت پایین رو چی میگیم؟ پیست میگیم. خب این در شیت نو میگیم خیلی متوجه، این انتخاب میکنیم، کنترل سی میایم در شیت خالی را کار میکنیم. این در قسمت کنترل وی میگیم، یعنی دیگه این سفارش چه قسم می باشه. شما این خانه اول چی میکنین؟ انتخاب کنترل سی، این در قسمت کنترل وی. اینا نظر به پست میخوایم میره چی کنیم؟ میگیم تجزیه کنیم. یک فرمول است مساوی دبل کوتیشن. کی را میخواین از اینش ببینین؟ لیستای کی را؟ میگیم کسایی که دکتر هستن. فعلا دکتر یک دونه داریم، اگر زیاد داشته باشیم تمام دکترها رو میاره. این را یک بار چی میگیم؟ انتر میگیم. وقتی که انتر گفتین در قسمت دیتا میرین ادوانسد بخش سیمن که چکار کنیم، بخش اول چکار میکنیم. میایین در خانه اول شما مکمل چی را انتخاب میکنیم؟ تیبل. و در خانه دوم در قسمت میایین این قسمت چی میکنیم؟ دیتا رو انتخاب. وقتی اوکی کنید در این دیدم چی میکنه؟ لیست های دکترها رو به شکل میاره. و درس امروزی ما تا این قسمت